در اخیر در رابطه با چند موضوع و مسئله بسیار مهم نکات کوتاه و مختصری را به سمع همه دوستان و عزیزان میرسانم. امروز بزرگترین دغدغه و بزرگترین دلهورگی ملت و مردممان در رابطه با چگونگی ساختار نظام و دولت جدید هست. همیشه به یاد داشته باشیم در هر شرایط و روزگار اسلام عزیز، جامعه اسلامی و نظام و دولت اسلامی از ناحیه دو گروه و دو قشر بیشتر مورد تاخت و تاز قرار میگیرند و ضربه میخورند. یکی از ناحیه دشمنان زیرک و سالوس و شیاد و مکار، دوم از ناحیه و طرف دوستان نفهم و نادان. در هر شرایط و روزگار به خاطر جلوگیری از تطبیق نظام و قانون قرآنی و اسلامی، به خاطر نابودی خلافت اسلامی و نظام و حکومت و دولت اسلامی، جهان کفر، ملت‌های کفری، دشمنان خدا و رسول، یهود و نصارا، اونها برنامه‌های شوم را راه اندازی می‌کنن، دسیسه‌ها و توطئه‌ها را برنامه‌ریزی می‌کنن. بعد در میان انسان‌های منافق، انسان‌های خودفروخته، انسان‌های معامله‌گر توطئه و دسیسه و برنامه‌های شوم دشمن را انتقال می‌دهند در میان مسلمان‌ها، بازتاب می‌دهند، بازگو می‌کنند. بعدش در نهایت مسلمان‌های نفهم، مسلمان‌های ساده‌لو، مسلمان‌های نادان، مسلمان‌های بی‌خبر، اونها بعد زیر تأثیر تبلیغات شوم و منفی دشمن می‌روند. اینها هم بعد با باطل، با طاغوت، با دشمن، با منافقین هم صدا می‌شوند، در کنار اونها میستن از روی بیخبری و جهل و نادانی. امروز متاسفانه یک عده از مسلمانهای نفهم، مسلمانهای نادان، نخواسته و ندانسته با طاغوت، با باطل، با انسانهای معاملگر، با انسانهای منافق، با دشمن و یهود و نصارا همصدا شدن. امروز میبینیم سی موضوع و سی مسئله، حالا دشمن در رابطه با او پیامهای زهراگین و تبلیغات شوم را به خور ذهن ملت مؤمن و مسلمان میدهد. اول در رابطه با این که برای ملت مؤمن و مسلمان شعار دروغین و کاذبانه میدهند. شما بدانید کسانی که تحت عنوان امارت اسلامی آمدن بر خاک و وطن شما، اینها نوکر پنجاب و پاکستانند، آبونان از اونجا میخورند. متوجه باشید، بارها عرض کردم ما هیچگاه از یک حرکت و گروه خاص حمایت و دفاع نمی کنم بر اساس یک غرض. هر کسی که بر مبنای حق و حقیقت و اسلام و قرآن و سنت پیامبر صلی الله علیه و سلم به منظور قلع و قمع و نابودی و سرنگونی فساد و طاغوت و باطل برزمن و بجنگن و مبارزه داشته باشن و در راستای تطبیق حدود الهی، نظام و قانون و برنامه اسلامی اگر برنامه داشته باشن، فعالیت داشته باشن، بله به خاطر اسلام، به خاطر ایمان، به خاطر مسئولیت دینی ما از اون گروه و حرکت حمایت و دفاع میکنیم. همانطوری که همیشه ما در نظام جمهوریت کاذب و فاسد، حالا در مدت دعوت و بیدارگری که داشتیم صدا بلند کردیم که ما بردگی و غلامی یهود و نصارا و امریکا را نمیخواهیم. حالا هم میگویم بردگی و غلامی پاکستان را هم نمیخواهیم، بردگی و غلامی ایران را هم نمیخواهیم، بردگی و غلامی کشورهای اجنبی و بیگانه ای که منافعشان را در ناامنی، در جنگ و انفجار و انتحار و بدبختی خاک کشورمان میبینن، ما بردگی و غلامی اونها را نمیخواهیم. ولی باید ملت بیدار شود، همه اینها تبلیغات شوم دشمن هست. بعد از اون طرف میگوین اگر اینها نوکر پنجاب و پاکستان نیستن، رئیس ISI پاکستان چرا در افغانستان آمد؟ من به اونها میگویم، برای همپیمانان یهود و نصارا میگویم، برای منافقین میگویم، برای معاملگران و خودفروختگان میگویم، برای مسلمانهای نفهم و نادان میگویم، دیروز که در نظام جمهوریت طاغوتی و باطل و کاذب و فاسد اونجا 40 کشور کفری به طور رسمی و علنی خاک عزیزمان و وطنمان را اشغال کرده بود، حضور رسمی و فعال داشتن، آمده بودن اینجا، تو جناب عالی که دم از غیرت و شهامت میزنی کجا بودی؟ دیروز که جانکیری می آمد، سرنوشت نظام سیاسی، سرنوشت انتخابات کشور ما را تعیین می کرد،
زعیم و رهبر ما را تعیین میکرد تو جناب علی کجا بودی؟ غیرت تو کجا بود؟ اونجا نمیشد صدا بلند میکردی در برابر آمریکا، در برابر یهود و نصارا، در برابر بردگان و اجیران و غلامانشان. دیروز که اسکات میلر می آمد در خانه خودمان، در کشور خودمان، مثل خانه خودش، وقتی که سران حکومت جمهوریت اگر قرار می بود در یک جلسه رسمی با اونها دیدار می کردن، سلاح اینها را می گرفت، تفنگچه اونها را می گرفت، خلی سلا می کرد، بعدش به جلسه خودشان راه می داد، درس بردگی برایشان می داد. تو مگر نمی شنیدی؟ نمی دیدی؟ اونجا کجا بودی که صدای مقاومت استادگی بلند می کردی؟ صدای غیرت و شهامت بلند می کردی؟ اونجایی که ترامپ خبیث آمد در بگرام، حالا یک انسان مریض و روانی بی‌هویت و فاشست و فاسد و دست نشانده امریکا به نام غنی که رئیس جمهور تو بود از دستش گرفت، به صف افسران خود، به صف اساکیر خبیث خود، مثل یک عسکر ذلیل خود اونجا استاد کرد. تو به چشم سر دیدی؟ اونجا تو کجا بودی؟ میگفتی که اینها، این نظام، این حکومت، این خودفروختگان، این معامله گران، همه اینها دست نشاندن، اینها نوکر یهود و نصارا هستن، نوکر ترامپ و ترامپیان هستن، نوکر امریکا هستن، نوکر دشمنان خدا و رسول هستن. اونجا چرا مهر سکوت به دهن زده بودی؟ اونجا چرا سنگر مقاومت و استادگی را در برابر امریکا، در برابر یهود، در برابر اسکات میلر، در برابر ناتو، در برابر جان کری چرا مقاومت را راه اندازی نکردی؟ سنگر را چرا قایم نکردی؟ چرا امروز میایی در برابر نظام اسلامی مسلمان ها را به کشتن میدهی؟ خودتان را تار و مار میسازد، مردم را گرسنه نگاه میکنید، حالا با آسیاب دشمن آب میریزد، مردم را متفرق و پراگنده میسازد. امروز به خاطر از اینکه امریکا شکست خورده سنگر مقاومت استادگی برپا میکنید، به خاطر اینکه ناتو دستش از افغانستان قطع شده سنگر مقاومت برپا میکنید، به خاطر اینکه دیگر راه آمدن برای جانکیری و اسکات میلر در افغانستان نیست، شما سنگر مقاومت برپا میکنید، به خاطر اینکه دست تجاوز و اشغال چند کشور امریکا و دشمن و کفری و اجنبی و بیگانه از افغانستان قطع شده است، امروز شما سنگر مقاومت استادگی به یک بهانه دروغین شما قائم میکنین در برابر نظام اسلامی که حالا میخواهد قانون و حدود الهی اینجا تطبیق شود. به کدام اسلام، دم از کدام ایمان، دم از کدام وطن دوستی و دم از کدام آزادگی شما میزنید؟ دیروز بردگی ناتو، بردگی امریکا، بردگی یهود و نصارا را پذیرفتن، امروز در برابر نظام اسلامی، حکومت اسلامی، حالا سنگر مقاومت و استادگی برپا میکنید، به شهر و بازار میریزید. یک چند زن بی حیا و لجام گسیخته ای که در نظام جمهوریت در کنار عسکر خبیث آمریکایی عیش و نوش میکرد، عیش و عشرت داشت، اونجا پول و دلار میگرفت، حالا مأموریت اجرا میکرد، او را به شهر و بازار میکشد، به جهانیان نشان میدهد که مردم افغانستان نظام اسلامی نمیخواهند. نه، اون زنان به هیچ عنوان نمایندگی از زنان و خواهران و مادران با عفت و با شرم و با حیای مردم افغانستان کرده نمیتوانند. اونها به خاطر ساختن کیسه، رفتن به خارج، به خاطر جلوگیری از نظام اسلامی، اونها شورش و آشوب و فتنه برپا میکنند. اونها از این ترس دارند دیگر علنی و آشکارا نمیتوانند زنا بکنند، نمیتوانند دست به فساد و بی‌حیایی بزنند، دیگر نمیتوانند اونها اختلاس و رشوه ستانی و ظلم و زورگویی و بدبختی و فساد داشته باشند. به این خاطر میترسند. اونها میترسند مبادا این که دست دوز قطع شود، مبادا این که زناکار رجم و سنگسار شود، مورد شلاق و تازیانه قرار بگیرد، مبادا این که جلوی فساد و بدبختی گرفته شود. حالا کسانی که یک عمر بیت المال ملت را چور و چپاول کردن، دست به خیانت و جنایت زدن، مبادا این که اونها از صحنه بیرون براین، اونها برنامه ریزی میکنن. از سادگی و صداقت و نفهمی و نادانی یک تعداد ملت بیخبر سوء استفاده میکنن، به عنوان ابزار میکشن به شهر و بازار. نه، هر زمانی که اگر بعد از تشکیل ساختار نظام جدید به عنوان امارت اسلامی یا حکومت اسلامی یا دولت اسلامی، هر نامی که برایشان میگذارن، اگر دیدیم واقعا بردگی و غلامی پاکستان را قبول کردن، اگر زنده بودیم اونجا باز صدای آزادگی، صدای شهامت، صدای استقلال بلند میکنیم. بردگی و غلامی پاکستان را نمیپذیریم، قبول نداریم. ولی ای ملت خواب برده، مدت 20 سال و 21 سال تمام ظلم و بدبختی و فساده
نظام جمهوریت را تحمل کردین، امروزه که بعد از آمدن امارت اسلامی یک سره به امنیت به سر میبرین، نمیشود یک شش ماه یک سال دیگر تحمل بکنین، انتظار بکشین یک بار نظام سر و سامان داده شود، یک بار به سرنوشت خودش برسد، عمل کردشون را ببینید چه کار میکند، بعد اونجا سر و صدا بلند بکنید. یک مسئله موضوع همین است که متاسفانه با عنوان یک ابزار به خاطر منحرف ساختن ملت مؤمن و مسلمان و به خاطر برپا نمودن فتنه و آشوب یهود و نصارا برنامه‌ریزی میکنند، خودفروختگان و معامله گران داخلی ایره باستاب میدهند، میرسانند در میان واسطه میشوند، مسلمان های سادلو و نفهم و نادان بعد اونها هم صدای باطل و طاغوت میشوند. باید ملت مؤمن و مسلمان بیدار شوند. مسئله دوم، یک عده مسلمان ها اعتراض میکنند، انتقاد میکنند، میگن ملا را به سیاست چه؟ آیا میتواند ملاها و علما در رأس حکومت و دولت و نظام قرار بگیرند، با عنوان رئیس باشند، با عنوان وزیر باشند، با عنوان سرپرست و رهبر باشند؟ آیا می تواند دولت و نظام را مدیریت و کنترل بکنند؟ امروز دلهورگی دارند، عده زیاده. باز هم همین برنامه است، این موضوع را اصلا یهود و نصارا و دشمن برنامه ریزی کردن، راه اندازی کردن، معامله گران و منافقان و خودفروختگان داخلی به خور ذهن دیگر مسلمان ها می دهند و دیگر مسلمان ها فوراً چون حافظه تاریخی ندارن، دیروز را فوراً فراموش کردن، یک سر انتقاد و اعتراض میکنن علیه علما و ملاها. ملت مسلمان، ملاها چراغ جامعه هستن، ملاها روح جامعه هستن، ملاها رمز و راز قدرت جامعه اسلامی هستن، ملاها حامل پرچم و رسالت جامعه اسلامی هستند، ملاها رئیس و امیر و رهبر جامعه اسلامی هستند، ملاها و علما دلسوزترین و خیرخواهترین قشر جامعه هستند، علما و ملاها وارثان پیامبران و انبیا علیهم السلام هستند. هیچ اشکال ندارد یک انسان میتواند هم ملا باشد، هم عالم باشد، هم طبیب باشد، هم وزیر باشد، هم متخصص باشد. حالا تعهد با تخصص منافات ندارد، سیاست از دین جدا نیست، سیاست و حکومت به خاطر حفظ دین هست و آرامش و امنیت کامل هم در پرتو سیاست سالم دینی تحقق پیدا می کند و حاصل می شود. بنابراین این عقیده سیکولر هست، اونها می خواهند سیاست را دین جدا بسازند، می توانند اونها حکومت بکنند، نظام را مدیریت بکنند. ما با اونهایی که این شعارهای مغرضانه و این شعارهای منحرفانه و کاذبانه و دروغین را سر می دهند، شعار یهود و نصارا و منافقین را به سر زبانهایشان باستاب می دهند، برای اونها می گویم خیر زود شما فراموش کردین، یک بار سر به گریبان بیندازید. در نظام جمهوریت رئیس شما که بود؟ حالا در نظام جمهوریت کاذب و فاسد یک انسان مریض، یک انسان روانی، یک انسان فاسد، یک انسان فاشست، یک انسان بی‌هویت، نه نظام سیاست را بلد بود، نه نظام اقتصاد را بلد بود، نه قانون را میشناخت، نه تعهد داشت، نه تخصص داشت، نه فهم و درک کوچک و خرده از دین و اسلام و هدایت الهی داشت. حتی نمیدانست که در نماز دست راست بالای دست چپ بسته می شود یا دست چپ بالای دست راست. حتی نمیدانست که فرق رکوع و سجده چی است. حتی نمیدانست که حضرت امام حسین را نواسی پیامبر خدا بگوید یا نواسی خدا. اون طور یک انسان فاسد، یک انسان بی‌هویت، هویتش هم معلوم نبود، اسلامش هم معلوم نبود، یک انسان روانی با عنوان دومین متفکر جهان بالای ملت مسلمان تحمیل شد، با عنوان رئیس جمهور تحمل کردی، قبول کردی. اونجا چرا نگفته که ملت را به کشتارگاه کشان، ملت را به کام مرگ برد؟ اونجا چرا قیام نکردی؟ مقاومت استادگی نداشتی. معاونین از اون نظام جمهوریت هم انسانهای بیسواد، انسانهای متعصب، انسانهای جاسوس، انسانهای معاملگر، انسانهای خودفروخته، انسانهای کمونست، انسانهایی بود که همه قاتل ملت و مردم بودن. اونجا تو را چه شده بود؟ غیرت تو را چه شده بود؟ مگر اونها تخصص داشتن؟ اونها لیاقت داشتن؟ اونها شایستگی داشتن؟ امروز مغرضانه می آیی علیه علما، علیه ملاها انتقاد و اعتراض بیدینی می کنی و همصدای باطل و طاغوت می شوی؟ از الله بترس،
حالا از دین و دیانت خودت که شعار میده بشر، اونها چی کاره بودن؟ مگر مشاورش کسی به نام فضلی مگر خبر نشده در برابر استفاده جنسی دختران و زنان لجام گسیخته را حالا به چوکه های پارلمان می برد و ارگ را یک فاحشه خانه رسمی ساخته بود، بوی گند و متعفن فاحشه گری از ارگم بلند شده بود. تو نشنیده بودی؟ اونها مگر تخصص داشتن؟ اونها شایستگی داشتن؟ حالا دیگرانشان رو شما یک بار ببینین، بررسی بکنین که ها بودن که بر اساس شایستگی، بر اساس تخصص، بر اساس لیاقت اونها وزیر شده باشن، اونها رئیس شده باشن، اونها وکیل شده باشن. همه مافیا، قلدر، فاسد، زورگو، انسان‌های متعصب به کرسی پارلمان نشسته بودن. متاسفانه آدم‌های خیرخواه، آدم‌های صادق، آدم‌های دلسوز بسیار کم بودن، یک چند نفر انگشت شمار بود، دیگه همه انسان‌های فاسد بودن. اونجا چرا نمیگفته اینها شایستگی ندارد؟ ملت به پا بخیزن، قیام ملی برپا بکنین، سرنوشتان تعیین بکنین، از ظلم و جور و ستم این انسان‌های معامله‌گر و خود فروخته خودتان را نجات بدهید. مسلمان، تو از خواب غفلت بیدار شو، فریب تبلیغات و شوم دشمن را نخور، انتظار بکش، از اسلام متنفر نباش. تو خود متنفر نیستی ولی تو را متاسفانه فریب داده است دشمن میگوید. و مسئله سوم که مسئله اخیری هست، امروز اگر ده انسان ها بر اساس غرض شخصی خودشان فریاد میزنن ما حکومت و نظام همه شمول میخواهیم، حالا اونهایی که یک عمر در بدنه و پیکره نظام موقف سیاسی و پست سیاسی داشتن و از راه دزدی و اختلاس و ظلم و زورگویی و چور و چپاول بیت المال از بوریا خود را به بارگاه و آرگاه رساندن، از لباس جنده و کونه و کنده خودشان را به نکتایی و لباسهای فیشنی رساندن، حالا قصر و تعمیر ساختن، پلهایشان را در بانکها جابجا کردن، در کشورهای اجنبی بیگانه برایشان قصرها و تعمیرها ساختن، اونها امروز صدا میزنن ما حکومت همه شمول میخواهیم. غرض اونها این است، میخواهند که باز مثل گذشته همین طور در بدنه نظام حکومت جا داشته باشند، قدرت داشته باشند. اونها فکر میکنن تا دنیا باقی است، صاحب مملکت، صاحب کشور خودشان و فرزندانشان هستند، که این خواب و خیال را دیگر به گور ببرند. الله که اونها را سرنگون ساخت، الله که اونها را ذلیل ساخت، دیگر ذلیلن، سرنگونن. و این ملت هم حالا دانستن، ملت هم بیدار شدن که همه انسانهای خود فروخته بودن، انسانهای معامله گر بودن. اون روزی که ملت در آتش جنگ میسوخت همه دیگر به تیاره سوار شدن، فرار کردن. او ملت خواب برده و گرنگ، چرا از خواب بیدار نمیشوید؟ فریب اونها را نخورید. ولی ملت و مردم حکومت همه شمول میخواهیم به این معنا هست که باید سایه و چتر عدالت و صداقت و آرامش و امنیت و اقتصاد و پیشرفت و ترقی نظام و حکومت باید فراگیر باشد، همه شمول باشد. هیچ شهروند در افغانستان احساس تنهایی، احساس بیکسی، احساس بیچارگی، احساس محرومیت نکند. باید همه قشر جامعه، همه افراد جامعه، همه اقوام و همه مردم باید در آرامش، در امنیت، در ترقی و پیشرفت خودشان را ببینن، به سر ببرن. این معنای همه شمول بودن یک نظام و حکومت هست. اونهایی که قدرت میخواهند مردم را فریب میدهند. فریب دشمن را نخوریم. وقتی که دیدیم آرامش داریم، امنیت داریم، عزت داریم، اقتصاد داریم، کاروبار داریم، شکممان سیر است، ترس و هراس و نگرانی نداریم، اضطراب و پریشانی نداریم، دیگر ما تو چی میخواهیم؟ حالا همین رضا الله سبحانه و تعالی میخواستیم. باز در اخیر میگم این پیام ها به معنای حمایت از یک حرکت و گروه خاص نیست. همونطوری که عرض کردم به موقف اصلی خود هستم، صدای حق و حقیقت بلند می شود، فقط بلندگوی حق و حقیقت هستیم. ولی به دشمن هم اجازه نمی دهیم که با تبلیغات منفی و شومشان ذهن مسلمان ها را منحرف بسازند و فتنه و آشوب برپا بکنند. یک عده از جیران و نوکران که اونها به هر شکل خرد و بود داشتن حالا نمی توانند فساد را علنی و آشکار انجام بدهند، اونها می خواهند آشوب برپا بکنند، فتنه برپا بکنند، که ما شما فریب آنها را نخوریم. امیدواریم که رب العزت و الجلال بیداری کامل نصیب همه ملت مؤمن و مسلمان بگرداند. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.